درود بر شما، چطورید بچه‌ها؟ اومدیم با فرست ایمپرشن انیمه سایلنت وایس. فقط این فرست ایمپرشن یه فرقی داره، به خاطر اینکه من یه چیزی رو مثلا چندین سالی که اسپویل بودم از این انیمه و تجربه‌مو کاملا یه جور دیگه ای کرد و میخوام راجع به اون تجربه صحبت کنم، چون خب فرست ایمپرشنم خب همینه دیگه. اون تجربه یه شکل دیگه ای از تحت تاثیر قرار گرفتن و به من داد و یه نکته‌ای که هست، خب به واسطه این قضیه من تقریبا این دیتیل باید اسپویل کنم، پس ویدیو فول اسپویلره. ولی اگه میخواید بدونید شخص من چطور این اثر رو معرفی میکنه، این اثر صرفا در رابطه با این نیستش که خب یه دختر ناشنوایی هست و وقتی یه کلاس مثلا بولیش میکنن و باهاش همکاری نمیکنن این حرفا و ما داریم یه بخشی از این بیهیویر رو میبینیم که ببینیم آقا مثلا چی میشه چی نمیشه. ببینید من بخوام این اثر معرفی کنم میگم که آقا این اثر از بولی کمک میگیره تا چیز دیگه ای رو بخواد روایت کنه. چطور کارهایی که میکنیم و بد هستن و به یک نفر دیگه آسیب میزنیم، هر چقدر که توی اون بازه زمانی متوجه نشیم لذت ببریم یا هر چیه، یه زمانی میرسه که خودمون از این مسئله بیشتر از هر کس دیگه آزار میبینیم و اصلا باعث میشه خودمون رو زیر سوال ببریم یا بخوایم خودکشی کنیم. چرا؟ چون دیگه میدونی آیا تو اصلا میتونی با اشتباه گذشتت زندگی کنی؟ آیا میتونی تو طلب بخشش کنی؟ آیا تو اگه یک لحظات خوشی رو تو زندگی داری لیاقتشو داری؟ اصلا عذاب وجدان چه حسی میده؟ چیزها رو درست جلو بردن یعنی چی؟ چطور من باید الان تمام اشتباهی که کردم رو درست کنم؟ آیا باید صرفا توی یک انوایرمنتی قرار بگیرم که همه خوشحالن و از گذشته من خبر نداشته باشن؟ الان همه چی اوکیه؟ نه اوکی نیست. این و باعث میشه یه سری سوالا رو تو از خود بپرسی. ولی وقتی خودت رو تغییر بدی و مسیر بهتری طی بگیری، نتیجهش این میشه که نه تنها به خودت حس بهتری داری و در مرحله اول به خودت کمک میکنی، همون انرژی و وقتی به بقیه میدی دوباره برمیگرده به خودت و تو هی حالت بهتر میشه. کلا درد، عذاب وجدان چطور فراریه که بالاخره نمیشه از گذشته کرد تا تغییر نکرد. از دید دیگران ندید یک سری چیزا رو هیچی درست نمیشه. هرچی بیشتر آزار بدی بیشتر آزار میبینی و خب اصلا عجب تجربه عجیب غریبی بود دیگه. اثر دوست داشتنیه. من هم سایلنت وایس هم آی ویل ایت یور پانکراس و سوزومه و یور نیم و همه اینا رو اینطوری بودم که اوکی صرفا یک عاشقانه معمولیه، احتمالاً من اونقدر خوشم نیاد یا اگه مثلا خوشم بیاد یه سری اون ارزش‌های افسوده یا تجربه‌های شخصی باشه که آدم بیشتر کانکت میشه با اون اثر. که تمام اثری که این چند وقت دیدم هم اون تجربه شخصیه در نهایت اون خفقان اون اثر رو خب بیشتر میکرد. در نهایت شما چه تو نقش کسی بودید که بولی شده یا بولی کرده و متوجه است که چه آدم گوساله‌ای بوده، با این اثر ارتباط میگیرید و یه سری چیزا رو متوجه میشید. اگر این آدمه نباشید هم بازم این اثر دوست داشتنیه و میتونه چیزهایی برای ارائه به شما داشته باشه. مهمترین چیزش نمیخوام بگم خب اگه برای شما هیچ دیگه نداره فقط رومنسه، نه، دقیقاً همینیه که متوجه نمیشید یا ممکنه باهاش درگیر نبوده باشید و شاید پرسپکتیو بهتری بهتون بده از آدمایی که درگیر این مسئله بودن. من خودم تو جفت ساید قضیه بودم. از کلاس اول تا هفتم هشتم بولیم هم شدم، از کلاس دهم تا 12 بولیم هم کردم. وحشتناک، یعنی اصلا یک تجربه افتضاحی دارم تو دو بخش قضیه. ولی خب اتفاقا خوشحالم که جفت طرف قضیه رو دارم. یعنی مثلا اینطوری نیستم که این همه سال من بولی شدم، کاش بولی میکردم، عقده، تنفر، یه سری حسای اینجوری تو نیست. اینجوری هم که اتفاقا تا میتونستم بولی کردم، تا میتونستم زدم و دیدم که نه، من مثلا نمیخوام این آدم باشم. یعنی زیاده روی که کردم اصلا باعث شد بیشتر فاصله بگیرم و زودتر اون زیاده رویه بهم نشون بده که نه بسه. اگر تو اون حد وسط میموندم به نظرم چیز نمیشد. یعنی نه به کسی دیگه به اون شکل آسیب میرسید، نه خودم متوجه میشدم اون حد وسط میموندم، شاید هنوز آدم مزخرف ببینم. تو دو بخش قضیه زیاده رویه بود از طرف‌های مختلفی و اینا دارم یه ذره شرح میدم. یه چیز دیگه هم میخوام بگم که بفهمید چرا میگم مثلا تجربه این اثر واسه من متفاوت شد. فقط خب اگه اثر رو ندیدید اینجا دیگه هیوی اسپویلر دیگه. آقا من کجا اسپویل شده بودم؟ دقیقاً اون لحظه‌ای که پسر میاد در باز میکنه، دختر میخواد خودکشی کنه، پسر میفته. من از اول تصورم این بود که این پسر میمیره، اصلا زنده نمیمونه، هپی اندینگی در کار نیست. اصلا خفم داشت میکرد اصلا. یعنی خدایا. خب یه ذره برگردیم عقب. از همون اول اثر کلا داشت خفم میکرد. یعنی اون فضایی که درست کرده بود، اصلا مین کاراکتری که باهاش شری اثر رو جلو میبری بولیه. تو اینطوری که دود او مای گاد آی فاکینگ هیت یو. بعد اون کاراکتری هم که مثلا گذاشته و ناشنواس معصوم‌تره بیشتر اذیت میکنه. هرچند اینو یادم نیست کجا خوندم، هم چون تازه خوندم ولی یهو ذهنم یاد اون افتاد. نوشته بود که this is
someone's daughter mother father brother بعد رو همش خط زده بود نمیشه بود this is someone مثلا کاری نداشته باش به اینکه چون طرف ناشنواست مثلا نباید بولیش کنی نباید اذیتش کنی like what the fuck dude اتفاقا اون آدم بیشتر داره زور میزنه تا بین تو قرار بگیره و خب what the fuck میگم کلا این سیستم کارکرد بولی طرد شدن جامعه چه بدونم طرد شدن شاید اونقدر بد نباشه به خاطر اینکه تو رو به فکر میبره و اینکه کجا میتونی متفاوت عمل کنی نسبت به قضیه مشکل اون مشکله نیست مشکل اپروچ تو به اون مشکل است که تنها تصمیمی که میگیری اینه که از خود متنفر باشی یا بخوای خودکشی کنی و میگم اپروچی که دو تا آدم مختلف نسبت به بولی دارن و همدیگه رو میفهمن اگه یه سری چیزا بگیم اولویت بندی دارن ما مثلا یه 7 نفر آدم داریم اینا از این 7 نفر دو تاشون بولی شدن رو تجربه کردن بقیه فقط دارن بولی میکنن میخندن یا نقشه مختلفی دارن همگی اینا با هم باید حل بشه نه یکی از اینا هر کدوم از اینا به شکل خودش مشکل داره و اینا رو نمیده همه رو توی یه آدم بذاره که به نظرم خیلی تصمیم خوبیه اومده مثلا هر آدم یه مشکل به خصوص داره یکی شدیدتره یکی مثلا فقط کر میریزه یکی اون پشت فقط میخنده هیچ کاری نمیکنه ولی خب در هر صورت اونجا هست نقش داره تویی که داری نگاه میکنی به عنوان مخاطبم نقش داری تو این قضیه از اون طرف خود این دوتا مین کاراکتر اصلی یعنی پسر و دختره اینا جفتشون بولی شدن همدیگه رو میفهمن کامل و جفتشون تو یه لول قرار دارن ولی جوری که از هم فاصله میگیرن یا با هم برخورد میکنن همون اول جذاب میکنه اگه بخوایم بگیم حالا اثر به نظر من چیکار میکرد که مثلا جذاب شه یا اون سطح درگیری بیشتر شه به خاطر اینکه این چیزایی که دارم میگم چرا سعی میکنم کانسپتوری بگم خیلی کلی تر بگم بحث کلی گویی نیست بحث اینه که همین مسئله رو شاید مثلا تو کامیونیتی LGBT هم بشه دید دوست دارم این قضیه اشاره کنم که مثلا یک آدم گی با یه آدم ترنس میشه گفت 90% تجربه های مشابهی داشتن توی یک انوایرمنت به خصوص یا برخوردی که جامعه با اونا داشته و اتفاقا این دوتا باید بیشتر از هر کس دیگه همو بفهمن ولی انگار بیشتر به هم دارن تنفر میدن که خب what the fuck این مثال زدم که اگه متوجه بشید و حالا هنوز اگه اثر رو ندیدید و دارید با اسپویل ویدیو رو نگاه میکنید یه همچین حالی داره که آقا این دوتا خودشون بولیو میفهمن ولی اینجوریه که واسه من ترحم چیز نکن واسه شات فاک اپ فلان اصلا حالا این قضیه جای صحبت جداگونه داره ولی میگم آخرش هم نبود خدا رو شکر ولی چون آخرش من دیده بودم خیلی حس سنگین تری داشت بعد مثلا دقیقه 43 این دختره میپره تو آب بعد پسرم پشتش میپره و مثلا من اینو میدیدم میتونم که روشدوین بعد مثلا همونو میدیدم خب اصلا روح و روانم داغون میشد اصلا اینجوری بودم که وای یعنی میخوای به من بگی مثلا تو تلاشی که میخوای بکنی با کشتن خودته بابا این چه نتیجه یه نویسنده یعنی طرف باید خودشو بکشه تا حتما مثلا عوض بشه تا بتونه ثابت کنه یا مثلا از شر این سر چیزا خلاص یه تیر و هزار نشون بزنه و خب شاید شما که بار اول میبینی همچین حسی نگیری مثلا برای همینه که دارم اینا رو توضیح میدم چون به نظرم حالا بر شاید تجربه متفاوتی درست کرد هر چند اون موقعی که مثلا اینا رو داشتم مینوشتم همون موقعی داشتم اثر رو میدیدم نوشتم که آقا اگر یک نفر دیگه اثر رو دوبار ببینه هم احتمالاً همین فشاری که رو من بود روش گذاشته میشه منتها اینو چرا نوشتم چون فکر میکردم خب پسر میمیره دیگه این اندینگشه نمیدونستم مثلا پسر زنده میمونه و یه سری اتفاقا میفته الان حرفم پس میگیرم که اگه مثلا یه نفر دیگه بیاد اثر 2 بار نگاه کنه 3 بار نگاه کنه 10 بار نگاه کنه باز میتونه یه تجربه‌ای به اون سنگین بودن چیزی که من داشتم داشته باشه چون تو اندینگشو دیدی و مگه اینکه مثلا بدونی تو که حدس نمیزنی پسر قرار بمیره فقط اون یه تیکه‌ای که پسر میفته بعد بشینی از اونجا اثر بقیه‌شو ولش کنی بشینی دوباره از اول ببینی نمیدونم میشه چطور به این چیزی که میگم رسید نمیگم هر وقت خیلی تجربه خاصیه نمیگم هر وقت خیلی تجربه عجیب غریبیه ولی خب منو تحت تاثیر قرار داده بود من هر فریمی که میدیدم هر لحظه‌ای که میدم کاملا یه حس متفاوتی واسم داشت چون نمیتونستم اون چیزی که دیدم از ذهنم پاک کنم برای همینی که داشتم روش مانور میدم و اصلا نمیگم چون من اینو میدونستم اثر بهتر شد مثلا فشارش بیشتر شد اصلا همینطوری فشار زیادی رو میذاشت اوکی من فقط اون یک دقیقه رو دیدم دیگه کلا انیمه رو ندیدم که مثلا موضوعش نمیدونستم چیه اصلا نمیدونستم چیه اصلا هیچی نو فاکینگ کلو خب در هر صورت فشار خیلی زیادی رو داشت رو میذاشت نتیجه در هر صورت غم انگیز بود ولی خب شاید اینطوری یکم عجیب غریب‌تر شد مثلا می چیه این هی به مرور دوست داره پیدا میکنه و داره حالش بهتر میشه بعد از خودش این یه جا سوال میپرسه مثلا من حق این خوشی رو دارم داره جا باز میکنه و بعدش دوباره همه چی اینا رو از دست میده ها حالا اون مسیر خود انیمه هم دوباره مثلا اینا رو تو حالت مختلف میذاره ولی این سوالا رو که مثلا داشت میپرسید آیا من این حق خوشی رو دارم مثلا جا باز میکنم هی من تو ذهنمون خودکشی که نبود دختر رو نجات میده مثلا میمد تو ذهنم و اصلا واقعا داشتم منفجر میشدم من از اول تا آخرش که خفه بودم یعنی خفقان بود این اثر واسم و اصلا نمیدونستم زار بزنم نظر اشکم که قشنگ تو چشم منتظر بود بیاد
خیلی بعد مثلا خب این داره از خودش سوال می‌پرسه من حق این خوشیار دارم جا بازی میکنم ایول دارم توی این جامعه قرار میگیرم دوست پیدا میکنم اینا که تو خود اثر مثلا همه چی رو دوباره از دست میده و اینطوری بودم که اوکی مثلا که مثبت و منفی نداره مثلا کلا اذیت میخواد باشه و اودین را سپاس که من فقط چون یه دقیقه رو دیده بودم بعد از اون دیگه هیچی نمیتونستم حدس بزنم و نمیخواستم حدس بزنم اینجوری بودم که اوکی let's fucking go بهم بگو که پسر زنده است سوار ماجرا شدم و لذت بردم از قضیه کلا پارت آخرش خوشحالم از اون تصوری که داشتم نشد مسیر حالا هپی اندینگ که نمیدونم اون چیزی که تیکد اصلا هپی اندینگ بی ارزشی نبود آخه چون هپی اندینگ کلا یه جوری شده که وقتی میگه انگار چه دیگه بدی بود پس بی ارزش نه یه هپی اندینگ تو خالی نبود خیلی اوکی بود مثلا من ارند اصلا میخوای الکی دارک کنی بیشتر اذیت کنی آره میتونست مثلا پسر زنده نمونه که من به زارمو بزنم و دختره مثلا بیاد بگه که خب I have to make things right different خب نمیشه بعد از اینکه پسر مرد خب این یه جوریه دیگه در نتیجه پسرم زنده میمونه و راه حلشون مردنه نیست راه حلشون سکریفایس نیست و خب این خیلی اوکی آره این اون شکل تجربه بود که من داشتم این اون چیزی بود که من نیاز داشتم توضیح بدم نیاز داشتم بگم که چقدر اصلا عجیب بود اصلا من ساعت‌ها حالا جدا از اینکه راجع به اثر داشتم فکر می‌کردم هنوز حس می‌کنم باید به این فکر کنم که چطور میشه با دونستن یک نقطه کلیدی و کوتاه از اثر به بهونه‌های مختلف مثلا خود سازنده بیاد خیلی هوشمندانه مثلا همین یه دقیقه رو برفرض اصلا تو تریلر بذاره چطور میتونه یه تجربه کاملا متفاوتی برات درست کنه که میدونی این فشار رو بیشتر میکنه یا هر چیزی در نهایت اثر خوبیه یه مسئله که تو جامعه به شکل‌های مختلفی باهاش درگیریم و اینو جلومون میذاره و هر کسی خب یه مشکلی داره و با اون مشکل به یه شکلی برخورد میکنه و هر کدوم که مشکله بر رفع بشه نه فقط یکیش احتمال میتونست خیلی عمیق‌تر بشه تو مسائل ولی فکر کنم جای احساس رو میگرفت یه سری جاها یا جور دیگه میشد که همین رو بیشتر بودم شاید می‌خواستن اون پیسینگ رو درست در بیارن و احتمالاً سراغ رمان مانگا یا هر آنچه که داره برم بیشتر یک سری چیزا رو نویسنده اکسپلور کرده باشه چون اصلا این قضیه شرم و گناه توی یک کامیونیتی یا هر چیزی اصلا خیلی چیزهایی که اصلا روش دست میذاره به نظرم خیلی عمق‌دارتر میشه درگیرشون شد و بیشتر راجبشون فکر کرد اگر که بگیم این اثر میخواد یک سری جاها با حذف کردن اون چیزهای عمیق و پیشتر رو یا این دیتیل تر حالت تلنگر توری به خودش بگیره یک سری چیزا رو یادآوری کنه از این تلنگرهای مثل سری بلک میرر نمیشه که من حالم ازش به هم بخوره بگم تو برو بابا تو چی داری میگی ریدم تو اون اجرات و تلنگرت هم حالا چیزی نیستش که بخوام وای یه روز ما همو بلاک میکنیم چیپ تو مغزمون باشه برو شده فاکا ولی آره اینجا اون کارا رو به نظرم درست انجام میده چیز دیگه واقعا نمیمونه من خیلی دوست داشتم بیشتر مثلا بگم که آره من تجربه‌ام اینطوری شد و این مثلا جالب بود واسه شخص من جالب بود شاید واسه شما هیچ حسی نداشته باشه شاید شما بخواید الان بیشتر راجع به این بشنوید که چطور مثلا چه بدونم با اون حس رنگ تابستونی چه هزار حرکتی میزنه یه جا تاثیرگذارتره یه جا بیشتر اذیت میکنه یا نمیکنه انیمیشنش هم کلا این چیزا که این چند وقت دیدم سایلنت وایس یور نیم با چند چیز دیگه انیمیشنای استانداردی خوشگلن خب ترتمیزن ولی همین ترتمیزن چیزی نیستش که بگم وای چه انیمیشن عجیب غریبی اون کاری که باید رو میکنه و به هدفش میرسه یک سری جاها شاید حتی بتونن بهتر باشن حتی نه حتما میتونن بهتر باشن ولی خب اوکی دوست دارم بعدن راجع به اثر بیشتر صحبت کنم همین الانم اوکی ام که یه بار دیگه از اول حالا مثلا جور دیگه اثر رو مرور کنم ولی نمیخوام ویدیو رو خیلی طولانی کنم مهم بود که یه مقدار رو صحبت کنم که این تجربه اصلا واسه من چطوری شد و اینا و خب کل فرست ایمپرشن اصلا تجربه است تجربه اولی که من از اون اثر داشتم اون چیزایی که اون لحظه فهمیدم یا نفهمیدم حالا یه موقعی خیلی هیچی نمیفهمم فقط یه حسه یه موقعی هم 4 تا چیز میفهمم و به نظر آنالیز اصلا هدفم همچین چیزی نیست منظورم این ویدیو هدفش رو اچیو کرده و کافی با بهتر بودن اول خودمون رو کمتر آزار میدیم بعد بقیه رو که تازه اونم برمیگرده به خودمون و خودمون باز کمتر آزار میبینیم و بیشتر لذت میبریم چیز دیگه نمیمونه امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید از اثر لذت برده باشید چون ممکنه یه سریا بخوان چند دقیقه اول ویدیو رو ببندن بعد ویدیو رو ببندن که اسپویل نشن لطفاً اگر که کامنت میذارید در رابطه با اثر حسی که شما داشتید آقا این اثر باعث شد منو هول بده سمت یه سری چیزای اکسترنال که برام مقاله بخونم یاد بگیرم یه سری چیزا رو متوجه بشم رفتار و شعور بهتری رو از خودم نشون بدم این حرفا سایلنت وایس از این اثراییه که مثلا آقا نظر یک تراپیست در رابطه با این اثر ولی مثلا ویدیو درست
نمیکنن how dark soul saved me، اینطوریه که آقا how چه بدونم a silent voice saved me. تاثیر کامیونیکیشن، میس کامیونیکیشن، انگزایتی، چطوری اصلا هیومنیسمه، چطور مثلا بولی، هرزمنت. و گفتم مانگاش عمیق تره. طبق معمول سرچ کردم ببینم کارگردانش کیه، کامپوزرش کیه، کدوم استودیو مثلا انیمه کرده، کیا روش کار کردن، کیا روش کار نکردن، نه اینکه ریویو ببینم و اینا. دو سه تا پست برخوردم که مثلا آقا چطور انیمه ادپتیشن سایلنت وایس اصلا یه فیلیره نسبت با مانگا، که چیزای مربوط به این مسئله رو خب همیشه من باید با سرچ بفهمم و توی فرست ایمپرشن ها تا اونجا که میشه سعی میکنم سرچ نکنم. سر این قضیه هم خب نمیدونم، ترجیح میدم که بعداً مانگا رو خوندم سراغش برم. در کل که آره کامیونیکیشن و اخلاقی که ما داریم دیگه بهتر باشید در یک سری چیزهایی که سطحی به نظر میاد، تا یک چیز تک کلمه‌ایه ولی کل زندگیمون رو درگیر همچین چیزی هستیم و نمیتونیم درست ازش بهره ببریم. هر تجربه‌ای که با این اثر داشتید، دوست داشتید، دوست نداشتید، چرا هر جور که راحتی کامنت کنید. فقط اون اولش بذارید اسپویلر. اگر که توی یوتیوب کامنتتون رو نمیتونید بذارید، دیسکورد هست، تلگرام هست، البته ناشناسا اونجا من میتونم ولی کامنت میتونید بذارید. در هر صورت اوکی، چیز دیگه نمیمونه. همین و شب و روزگار خوش.